دوستا و قمای گل سلام. میخوایم که امروز یک متی حاضرگیر که بست کنم یا تر بگی که مثلا منی حاضرگو یک غلط انفرمیشن است معلوم نه مطلب سورسز از کجا آمده. ما از ریزگی خمور کسته شنیدم دیگه یال که کلان شدم کسته و میشنم بعض اوقات کسته بازم خاطر گفتم که یک دونه ویدیو کسته درباره زو جور کنم لیکن دزو وابسته یک دو کانسپت دیگه یک دو ایده دیگه هم که ما قد شما که بگم که یک دنش مطلب اوریجن چی از سوویت یونین است لیکن یالی که او در پوری دنیا که پاپولارایز شده. بس از توی زو که بگم که مطلب موضوع که چیز یاد گرفته میتونه. خب موری که اول طرفی میت که میت ترسته که ما اول ندفه که مطلب شنیدم نقص که دیاد از ما ریزه بودم دیگه ماری تر پسی سودا کی رهینه بس مری سوزی خاص طور پر که تو میخری بس منی زو گشنیزم است نه بس دیگه او پیش ریڈی والا استاده که مطلب ما گشنیز بخرم بزمو کنورسیشن ریڈی والا شنیدم که میگفت گشنیز که است برای مرتیکو که است خوب نیه خالی مطلب ما ریزه بودم دیگه او قز نالج نداشتم و سر از ما خلاصم نمیشد. بس مطلب ماری تر دمنی فکر انداخت که گشنیز اگر برای مرتیکو خوب نیست مطلب برای صحت چرا که ما سرم خلاص نمیشد ما ریزه بودم دیگه مو چرا که است هر روز هر تایپی دیگ که تو مونی منی زو که گشنیز است. فرض مثال اگر تو گوشت پختنی منی برای ساس چی برای پریپریشن چی هم که گشنیز است. اگر تو ویجیتیبل است مطلب سبزیجات است منی زوم که برای ساس که تو تیار نی یا مثلا گرینز است مثل بلبلی و لوبیا و غیره هم که تو مینداختی مطلب تمام ازی بیسیک ساس که مول تیار نی زود منیش گو چیز که پختنی مطلب یک انگریدینت ازو گشنیز است. بس دیگه ما مطلب کم درباره زو که ایران میشدم پریشان شدم که مطلب چیز است بس خوین مطلب فاست فورورد دیگه در دور اسمو نه صرف که مطلب دور گوگلی مطلب حال که کرتا در صورت ای آی است که مطلب حال مدرن کمپیوترای مطلب که در اومای یا مطلب لپتاپ ای که در اومای کرتا کو پایلٹ داره مثلا که یک پایلٹ خود انسان است دیگه ای آی که است کو پایلٹ انسان است که تو رو مدد نماری چیزا که است خود از این دور بزاسان نه سوال تو مطلب یک پرسان میتونه که مثلا سلانترو مثلا گشنیز آیا برای انسان برای مرتیکو خوبه یا بده تو دیگ لازم که است کامپیوتر که است جواب میده مثلا دیگه گشنیز برای مرتیکو مطلب بد نیه مطلب ما خالی نقض میکنم خو از چه لحاظ بد نی است مرتیکو خودش خبر است که هورمونی که مرتیکو داره و تستوسترون است دیگه گشنیز که است تستوسترون رکسته تا نموبره مطلب لیول چر که است لو نمیره مطلب کانسپتی که از رگوم برای صحتی مرتیکا مطلب بیسیکلی کانسپت اینه که مطلب هورمون تو قچ اینترفیر بده. البته منی امریکا که است ما که ماددم منی عربا مطلب اول شنیدم او است منت که است یا مثلا مو پودینه که میگی عربا که است چای پودینه که است کلو که است خوش داره بس یا خو مو دکانی عربا که تو بوری مطلب خلطه والا میگیری زو علم که است پیش مو بس منی انگریزا که است که چای است یا خو عربی والا نه مطلب تو منی چیزا میگیری دیگه این که ما این دین تمری دولی که است ما معلوم نیه که امروز مکه نشوده ده میتونه مطلب منت است پودینه ای است پیپرمنت که است بس منی ازی که است خب دیگه این چای که است پاپولر است لیکن میخوایم بگم که چای پودینه برای مرتیکو که است از اون لحاظ یازرگی والا اگر مو بگیم مطلب هورمون را که است آن اونجا اینترفیر مونه مطلب گشنیز نمونه لیکن پودینه مونه مطلب چای پودینه اگر ما میگیریم مثل ازی که مثلا ما انزی چای در پیش از ما است مثلا پیپرمنت والا که است مثلا اگر ما قدزی بگیرم چیزا که است چای تیار کنم با که امروز ما خود فلیزی کمیرش تایم میگیره که چیزا کنه خب فوکس کنه ولیش که است دیگه پیپرمنت اگر ما میگیری فرض مثال یا منت والا که است ٹھیک ما میگیری او تستوسترون لیولی مرتیکور که است تمام بره بلکن برای خاتنو که است فایده مند است خاطر زو است که او استروژن لیول را که است بال مبره بزمزو خاطر که است ما گفتم میتنی
که مطلب چای پودینه برای خاتونو بهتر است، برای مرتکو قص بهتر نی از لحاظ هورمون، از یک لحاظ کسته، لیکن از دیگر لحاظ چرک اردویش انسان است. اگر تو میخوای فر مثال کسته بلد پرشر شر کسته لو بیری یا فر مثال مینتین کنی دیگه مثلا شر کام بدی، کام بیری ریلکس کنی، وزو کسته فایده است. بس دیوم خوبیه تر است که بعض مردم کیفین کسته چیزا من بازینا کسته تو خو مطلب مگه کیفین فری چرک مطلب چای سوز که شما میگیرین یا چای سیاه که میگیرین اونا مطلب از خود کیفین داره، تو مطلبی پیپرمنت کسته زیالا تی کسته نه کیفین فری است. خب یک مطلب یک ایسه میتس کسته شد دیگه ماینال کسته در مقابل ازی چیزا چای کسته ما باز یک چای دیگر کسته خوش دارم دیگه. ما مطلب از خاطر ازی ویدیو جو نم که ما بگم یار ما کدام چای خوش دارم کدام چای خوش ندارم، لیکن ما ای از این وجه ما شما رو میخوایم نشون بدم که ما میخوایم در بنیاد ازی یک کانسپت را اینچ کسته انترودیوس کنم که مطلب که ما قچم پرامیس کردم در شروع ویدیو یک کانسپت کسته بنیاد چی از سوویت یونین شده، مطلب یال خو روس است، از روس کی پیش ملکی بود در نام سوویت یونین کسته. اون چیزی که ما خوش دارم اور کسته شما ما پیش کیمرا بیر مگر فوکس بیتنه این نام شما رو کسته خانده میتنه هیبیسکس تی کسته دیگه الان هیبیسکس تی کسته ای کسته گول است، مطلب ایر مگه سورس ازی است از مصر گرفته شده مطابق ازی بیگ کسته مطلب دیگه جایم کسته گرفته میتنه، لیکن بیگ که دیست از ماست. خب ما ایر چر کسته خوش دارم، ما از خاطر ازی خوش دارم پرسنلی، از خاطر کلرش قد تیستی کلرش سرخه بس کسته تیستی کسته تارت این سویت، مطلب تارت کم ترش در انگلیسی کسته تارت میگه بس چیزر کسته سویت شما خبرن شیرین است دیگه. مطلب یک کامپلکس تست داره، کامپلکس ازی خاطر که مطلب دو فلیور تارت قد سویت یا مطلب ترش قد شیرین در یک وقت کسته اردوش است. بس اگر مطلب شما گوگل کن ما مطلب صرف از خاطر کلرشی گفتم رید است چیزش مازو خاطر کسته چای کسته خوش دارم از خاطر مزهشی، لیکن اگر شما کسته گوگل کنی ما مثلا گوگل منو مامی چای را پیش چی شما کسته دیگه خب مطلب کلیم منه که یک بلوک سورسی بینیفیتس داره. خب از ما مطلب که وعده کردم دیگه کانسپت قد شما کسته مگم حالا در اینوان مثلا ما مطلب فون دگیر ما کسته وریزی درو تونم چیزش کسته مطابق گوگل کسته لیست چیزش بالکل میراکل تایپی چای شما کسته گفته میتونه مطلب ما لیست برای شما کسته میخوان شما خودتون شما کسته گوگل میتونه مگه کی کلسترول لیول تور کسته لو منه کلسترول لیول شما خبر هستن که قد بلد پرشر کسته تعلق داره از بعد کسته انتی اکسیدنت هستن ورم کسته شما کانسپت شما خبر هستن مگه اید ویت لاس کسته مطلب کسته وزن شما رو کم منه مقالی دارم حسابم منیج منه بلد شوگر شما رو لیور هیلث شما رو کسته خوب هسته دیگه برای اگینست کانسر کسته جنگ منه دیگه کسته باکتریا را قچی فایت منه دیگه لودید است قد یک بلوک ویتامینز کسته این مزید لیست داره برای از ما کسته این قص کافی است این هم زواره است نه که مطلب نه که بله بس مست کدام آیا که تیل میلی سانده که سودان مگه کسته علاج زی ناجوری مست علاج زی مست وقتی که مثلا یک چیز کی طور کلو پرامیس مونه که مطلب بس بعدم باید کم بلیزو شک کنی ما مترکی گفتم ما خودم پرسنلی کسته از خاطری تستی قد از خاطری کلر شکسته خوش دارم، لیکن اگر شما میخواین باور کنید من گوگل هم ترجمه برش میخواندم دیگه ایره مردم هم یک گلوگ لیست داره دیگه ای ساینتیفیکلی پروف است نیست دیگه بعد شما خودون چون ایندیپندنت ریسرچ کنید یک گپ دیوم گپ نیست دیگه. ما خو مطلب یک آدم هستم که تبال شکر که مطلب گودن ناجوری ندارم مثلا که است تبال خو دیاگنوز نشدم قد گو تایپ ناجوری بس یک هیلدی آدم بس یک هیلدی آدم که مثلا این تایپی چای را که مثلا یک گلوک پرامیس منم تا که مثلا ما دوباره خلطش برشم میرن شوم دیگه مثلا اگر توی تایپای چای را که است که تو مخری اگر تو هیلدی آدم هستی او ترخیه خو تیست و کلر شکست مقصد از خاطر دیومی ترسته که تو چیکار نه که مطلب سیستمی که تو آلریدی هیلدی هستی امیر کست تو چیکار مینتین میله شما خبر هستن که انسان کست هومیوستاسیس کلان گب هستن مطلب که جان تمام چیز تو بیلنس باشه برابر باشه تو مر هیلدی کست گفته میتن دیگه بعض اوقات کست
آدما که است خودشم خبر هستن که آدم منده میشی مطلب فیتیک که در انگلیسی میگه گوتم تو منده میشی گوتم تو تا استرس ما گوچ است پریشان نه که است فر مثال اگزام داره تو یا مثلا برای جاب اینترویو موری یا فر مثال که است گو میچ داره گو اکسرسایز داره یا گو تایپی فر مثال که است کامپیتیشن است دیگه گو تایپی وری است هزار نوع قسم است دیگه لایف انسان پر از این چیزا که است تو روز قد ازی چیز آدم که است روی دروی میشه یا مثلا تو جاب تو گو استرسفول تایپی جاب است کار است دیگه مثلا اگر تو منیزی چیزا که مای خو او چیکار نکی استرس بلد پرشر تر بال مبره خود خبری که تمام سیستم تر بالکل ما بگم بلیش که است اینفلوئنس نه هورمون تر تمام شرکت نه دیگه خودون شما که است بلیزو که است اکسپریانس کردن بس در زو صورت که است دیگه مطلب ای چای که میره چای که است بنفیت ما درو گبی هیلدی آدم آر که است درو میزنم بس تو چیکاری بریزی که تو بیلنس روی دوباره که است بیلنس بری بس بریزی که است متر که باش مور شروع ویدیو پرامیس کردم د سوویت یونین که است د بلیزی چیز که است ریسرچ شده بزونا که است میخواست که مطلب می هربز را یا فر مثال پلانتس را از منیزی که مطلب کیمیکل که میگره مردم خود خبر که از گین زمانه مردم د دوایی نباتیر که است استعمال میکرد مختلف هر کلچر که تو بگی از یونانیا بیگر از مصریا بیگر تو تا هندو بیگر مثلا هندو مطلب از ما که است انډین کلچر تا سنټرل ایشیا که مطلب منگولیا را شما خبر استن بالکل اقوام متحده بلش که است ورلد هیلث ارگنایزیشن بالکل بلش کتاب که است چاپ کرده یک رپورت اگر شما اینترستد هستین ما میخوایم که است شما چیزا بدین که بالکل لیستی الفار که است منیزو که من منگولیا استعمال میشه مطلب بس چاینیز است کورین است ژاپنیز است هر ساوت امریکا مطلب لاتین امریکا که مو بگیری هر قوم که مو بگیرین منیزو که است نباتات یا مثلا از علفا که مثلا مختلف جای شیر گل شی بلک شی شیره شی ریشه شی از تمام شی که است مختلف جایش که است اونا که است دوایی که است منیشی جور کده بس همزو خاطر اونا که است انترستید بود که یار مثلا از منینزی مو که است چیکار کنی که کمپاوندز بدر کنی یا تر مطلب چای که است بدر کنی که او چیکار کنه که امی آدمار که اونا را ایم که دبنی چیزه که است دبری کامپیتیشنی سپورتس که است دیگه نا که است از اون چی که است زیادتر بل اینترنشنل لیول از اون چی که است زیاد میدلز بیاره بس اونا که است نام ازی لیست آر که اونا که است که جور کده بود دیگه اونا که است چیزش د نظر از ما که است ورا اداپتو بخشش باشه ما دوباره پرونانسیشن کم ریز سخت نه اداپتیشن خو آسان است بس د اخرش که تو جین که دی اداپتوجن بس اداپتوجن که است نام بزوری اشتاد خو چرا اداپتوجن اشتاد اداپت شما خبر هستین که مطلب تو چیکار نی که تو میخوای من یک نوع ماحول که فیت شنی من یک ماحول که تو میخوای فیت شنی و اداپتیشن مگه دیگه بس دیگه آدم که بعض اوقات خو اسپورتس والا که مورا ماحولی که است و استرسفول است ماحول اسپورتس ماحول کامپیتیشن سخت چیزه بس همزه خاطر کلاریا که است اونا تا استرس مورا بس برای همزه که مثلا اونا که است چیکار کنه که تا استرس اونا استرس از نار کنترل کنه برابر باشه بس همزه یا بس برای زو که است اونا چیکار نمیگم یعنی تایپی چایا که است برای زنا که است خوبه یعنی تایپای هربز را ویجیتیبل که مطلب تو چایش جور کنی که است برای زو خوب است یعنی مطلب چیکار نه که استرس لیول چی کی پر سیستم شرکت منی هومیوستاسیس کی برو بدرنه مطلب حساب کن د ساده زبان از منی بیلنس کی شروع برو بدرنه این چای که است مدد نکیو دوباره اورا بیلنس بره یا اولتیزم که است تو گفتم یعنی نه مطلب مو چیز گفتم یعنی نرمور ریلکسنت گفتم یعنی مطلب تو اگر یگوتم تا استرس موری که است چیکار نه که استرس تر تا میره ये मतलब रिलैक्सेंट است तब मुकाबिल जो बाज़ औक़ात است که انسان لو انرژی داره تو دل تر کار نمیخواد سستی میخواد یا چیز میخواد بزوج کار نکی د بدلی زو یک تایپی نباتات یا فرض مثال پودا یا علف که از منی زو دم چای جوړه اونا استیمولنت اونا که تور انرژی میده بس اگر دوستان انترستید باشه ما اردو گروپ رکست لیست شرکت دادم ایتون بالکل چاینیز شرکت یا چیزی شرکت مو دادم ایتون خاص طور پر منگولین که ورلد هیلث ارگنایزیشن بلیشی که چیزا کده ورلد هیلث ارگنایزیشن که است یک کریدیبل ارگنایزیشن دیگه از لحاظ هیلث من دنیا دیگه گروه مطلب لیست دوایار بیده بزود اینیه که مطلب گودن حکیم داده یا فرض مثال یا گودن
چیزا که است یگو آدمی که مطلب حساب کنو که از اجیخ یاد گرفته از آچول خو یاد گرفته از هر چیز که موگه مطلب از پیشن جنریشن که یاد گرفتن خو اینا نه من ایترسته که بلیزو چیزا ریسرچ هم شده. خب دیگه ما مطلب برایشون کسته پروواید میتونم. خب ما گفتم که مطلب ما هیر دو تایپی اداپتوژن میگه. خب اینجا کسته باید یک ورد کاشن کسته ما اینجا بگم. ورد کاشن این ترسته مطلب که ما گفتم این چیزار که ما میگری کسته برای بیلنس آدمای برای او تر آدم است که اونا آلریدی هیلدی هستن، صرف یک استرسفول چیز است یا که مطلب تو میخوای گوتیم تو سستی میگره یا تو فرمسال زیاد میخوای انرژی باشی رنگی استودنتس وری که مثلا میگه یار ما لانگر آورز کسته بیشتم کسته بخوانم الرت باشم چیزا باشم وزو کسته دو صورت تو چای هلپ من یا فرمسال تو استرسفول کار میکلو مندشته فټیګ است مثلا کسته تو مخره که تو را ریلکس کنه. این دو گروپ کسته بریزی چای است دیگه او آدمایی که آلریدی گو کندیشن داره دیگه اونا پیش ازی که باید چیزا استعمال کنه اونا باید اوقات دکتر کسته باید چیزا کنه باید که دکتر کنسلت کنه از دکتر پرسان کنه که آرامی تایپی چای را که ما مطلب میگرم مثلا تو د دکان بری خو لیست چای کسته تو رو میلاهم شه مختلف کامبینیشن چی کسته این حال ما یک در نمونه کسته یک دنیشت شمار کسته نشون میدم. دیگه پیش ازی که مثلا شما میخواین چیزا کنین تو باید کسته از دکتر خو بگی یار مثلا اگر تو گو کندیشن داره گو ناجوری داره یا اگر تو ناجوری هم نداره فرمسال پرگننت است یا مثلا تو میخوای اولاد خور که تو شیر میدی تو دزو صورت هم کسته تو باید از چیزا از دکتر کسته پرسان کنی که یار امی چای که ما میدم امی برای پرگننسی یا مطلب برای ازی نونو که در شکم است برای زو کسته نقصانده خونی است و دوم کسته او که شیر میده آیا مطلب برای زی قشیر شگو چیز خونه ماره که مطلب برای نونو کسته نقصانده باشه. دینی صورتا کسته در صورت که انسان خودن خسته ناجور باشی پرگننت باشی یا نونو داشته باشی در زو صورت کسته باید کسته این چیزار کسته احتیاط کنی باید از گودن اکسپرت کسته ضرور پریش پرسان کنی. خب باش گفتم یک چیز دیگر هم کسته ما نشون میدم دیگه ما سیمپلی تیر دینوان مثال کسته ما آوردم مطلب اوت اف کیوریاسیتی کسته ما میگری دیگه ما از خاطر زو مثلا ما گو درو کسته گو چیز پروموت نمونم. خب مثلا در دکان که ما رفتیم موری آدم کسته تو منی دینوان مثال کسته این یک تایپی تی است که مثلا یک کلو پرامیس کسته منی زمونه مثلا یک گلوک چیزار کسته پروموت نه دیگه ما این شرکت زیاد اینترستد نبودم که مطلب شما شاید گو بگی یار تو میخوای کسته اینجی لاغر والا تو خود درو مگه اینجی گرین تی بلوبری سلیم لایف مطلب تو میخوای تو خود لاغر کنی لیکن ما دزو چیزا نبودم اصل او چیز که ما اینترستد بودم دنزی سایت شست اگر شما کیمرا کسته ماره بیتنا کسته فوکس بریزی کسته شمور نشوده ده بیتنا لیست شده کم کیمرا استگل ما اگر پورشنم شاید نشو بده لیستر شما میگن یک لیستی مختلف علفا است که منیزی نشون میده دیگه مطلب ما شما شاید منی کیمرا شمور شاید صحیح نشوده ده نه تنه لیکن ما کسته برایشم کسته لیست کسته میخوانم منیزی کسته تقریبا دیگه گرین تی خواسته بلبری لیف است هیبسکس فلاور همزی تی که متماشمون رو شو دادم گولی ازو کسته است بزمنیزی کسته الیترو روت است اگر ما کسته صحیح پرنانسم بلوبری پیسیز است مانک فروت اکسترکت سیتیویا که مطلب یک تایپی شوگر است ازو است جنسینگ روتس است منیزی کسته الما فروت منیزی است دیگه مطلب یک چند 4-5 تایپی دیگه چیزام کسته منیش است دیگه خو مایر اگر مایر پروموشن زیر نمونم دیگه ما چر لیست ازی چیزار کسته ما نشوندم که یار د بغل ازی کسته شما توکن یک لیستی مختلف تایپی پلانتس است که اونار کسته اینا یک جای کی کده وازو کسته چیکار کده و چای جور کده دیگه مطلب ما چر میخوایم کسته نشو بدم وجهشی ترست که ما وقتی کیر تونم باز ما یک د زیر از بخامخا د زیر د ما مگیرم د علاقه از مم کسته پساری داره دکانی ازی چیزا کسته دیگه آلمانی پساری که تو بوری مختلف قسمایی کسته علف است لیکن مو صرف د او صورت د زو پساری موری تیم که مو چیکار میشی مو ناجور میشی دیگه الان که ای چای را متر که ما شمور گفتم یا مطلب مو گبی چیزار که مو میزدی گبی اداپتوجنز را که ما درو گپ شیر میزدم کانسپت اداپتوجنز او برای هلدی آدم هسته
دیگه نال مطلب آدمایی که هلدی اونا هیچ وقت دکان پساری نموره بریزی که او مطلب هلت بوستینگ کنه نه مثلا بعدیم که تو ایمیون سیستم تو بوست کنه تو ریلکس کنه یا تو انرژی که استفاده دیگه نال تو کو مستن که است در مقابل از او انگلیزا است یا فرض مثال چاینیز است دیگه مردم اونا چیکار تو یعنی تو در دکان که بوری ما مطلب اگر یک ریزه ویدیوش اگر میتونم از بله شلف اگر ویدیو کده باشم بیتونم قد از این ویدیو شریک کنم اگر شما بور نشته باشم حد آخری از این ویدیو شاید ان بندختم دیگه مطلب صرف هم شلف نشون میدم اکثر شما خبر هستن شما انواع و اقسامی مختلف کمپانی یک مطلب یک کمپانی مختلف انواع و اقسام از برند ها هست مختلف چیزا هست منی از مختلف تایپ ازی اسپایس یا فرض مثال که است هربز را اینا یک جایی که از منیزو مختلف که است چای جورنه گفتم اصل امپورتنت گبی است که تو برای هلدی آدم است دیگه مو دکان پساری کی موری تیم که مو ناجور میشی و دیو که است پساری از مو دیگه حال شاید خز نالج هم منیش نداره یا فرض مثال چیز نداره که اونا که است این چیزایی که بینیفیشیال است اونا کمباین کنه منی مختلف تایپ تی جور کنه می ترکیب یعنی کانسپت خوب کانسپت ہے نا که مطلب تو یک چیزایی که هلدی است هلد بزونار کس تو قچی چای جور کنی مطلب کس تو دیستریبیوت کنی چرا که مو خالی موسل کی کنزومنی چای سیاه چای سبوز علاوه زو دیگه چایا که است ادنی الان که انواع و اقسامی علفا که است از رگو که است خبر است که چیز داره مطلب هیلینگ پاور داره مطلب بیلنسینگ پاور داره یا ریلکسینگ پاور داره یا مستن که است انرژی تو میده یا ایمیون سیستم تو که است بوست کنه از یالا که است مطلب یک ساده ایده بود یک کانسپت بود که ذهن ما قد شما شیر کن خب ما مطلب یک شلف از بله دکان که یک ریزه ویدیو اگر گرفته باشم ورم کوشش قد زی اتیچ کنم دوستا اگر حوصله داشتین توخ کن باز علاوه ازو که است اگر شما در این سلسله گو سوال دارین یکو کنسرن دارین یا فرض مثال یکو بهتر ایده دارین یا حتی که مطلب مگین یا ایده شما غلط است بالکل ما که است بهتر چیز دارم یا اعتراض ولا سوال هر چیز ضرور دزما که است برسانین ما که است کوشش کنم که در اول نه تلاش در اول نه فرصت که است جواب شما را یا مطلب کامنتس از خود قد شما که است شیر کنم تشکر دوستا یک وجه که ما میخواست میر نشان بدم خاطر از توخ مثلا اینالی مختلف تایپ چیه دیگه شما تمامشون در دکان رفتین لیکن ما دکان سپایس داره خود خبر که مطلب ما دکان پساری داره لیکن ما اوتیم میگریشتیم که ما ناجور میشه لیکن اصل مقصد نه بریزی که تو ناجور میشه سر ناس لیکن تو میخوای ناجوری خود بچاو کنی تو منی از مختلف انگریدینتس هسته چه ما از مکان ازش بیرم انتر که میکس نبازو برش چای جورنه سوار این تمام وی که ما مطلب خوش درمی خیلی است تو لیکن منی ازیم کست یک مقدار شست کم منی انگریدینتس تو ما نینچ کست اوریز باید نشود این نه بسکت لما خالی پروموت نه ما خالی تو مختلف اقسام چنین تو کم چم کست داره تو د خانم مرد ما جوړ نه مطلب منی زو تایپ بکتریا ده میلی نه ایجپشن لکورس منی زم تو میکس کرده من انگریدینتس نشان تو مطلب ساده چیزای دیگه یعنی چیزاش تقریبا خانه زم تمام شسته دیگه چیزایش هم هسته